در رابطه با اعتراض به ابوبکر در خلافت جناب عمر. ببینید ابن ابی شیبه میگه فقال الناس، توده مردم یعنی مهاجرین صحاب انصار آمدن خدمت خلیفه اول، گفتن تستخلف علینا فظا غلیظا، داری آقای عمری که آدم تند و بد اخلاقی است بر ما خلیفه میکنی؟ اگر چنانچه این خلیفه بشود بدتر خواهد شد، جواب خدا را چه خواهی داد؟ روایت ابن سعد در طبقات این میگه حضرت علی و طلحه آمدن، فدخل علیه علی و طلحه، علی و طلحه آمدن، امیرالمومنین سلام الله علیه با طلحه پیش ابوبکر، فقالا من استخلفت، گفتن چه کسی را خلیفه کردی؟ بس معلوم میشه خبر نداشت. بله. مردم هیچ نقشی نداشتن آقا به روچه بزرگوار. قال عمر، گفت نه عمر رو خلیفه کردم. قالا، علی و طلحه گفتن فماذا انت قائل لربک، جواب خدا را چه خواهی داد؟ خب این هم با 3 تا راوی داره، هر 3 چیه؟ ثقه هست. روایت سوم مهاجرین و انصار اعتراض کردن. خود ابن تیمیه حرانی امام و پیغمبر وهابی ها میگه وقت تکلموا مع الصدیق فی ولایت عمر، با صدیق در ولایت عمر، نمیگه خلافت عمر، نمیگه امامت عمر. شما که میگه اینجا کلمه ولی در کلام پیغمبر به معنای دوستیه، ابن تیمیه رد میکند این رو، میگه با ابوبکر صدیق در رابطه با خلافت و ولایت عمر صحبت کردن و قالوا ماذا تقول لربک وقد ولیت علینا فظا غلیظا، جواب خدا را چه خواهی داد آقای ابوبکر که یک آدم تند و بد اخلاقی را بر ما ولی کردی، ولی امر کردی. خب اینجا باز کلمه ولی در خلافت استعمال شده.